بابی مرخشم چلاندک مو فاینانشلی بسیار کمزور بودی. بس لیکن صرف بابی از ما تیم کی مو مشیش دی خانه ما سر دسترخوان بزو مطلب برای از ما یک سکسس ستوری مطلب او آدمای خاننده د تور سکسس ستوری پیش میکرده و همیشه ذکر شیر میکرده دیگه نالی بزونو ملی دماغ از مو بوده که مطلب اونا مو آدمای خاننده را آدمایی که مطلب خوب کردار داشت ملی معاشره ملی سوسایتی مطلب اونا د تور رول مال د تور هیرو برای ما پیش میکرد ذکر شیر میکرد بزونو ملی دماغ مو بس دیگه مو که بچه مسیلکن اگر مطلب میخواین که از ما ولی مطلب ما صبور میشه شما مای پست معلوم نیه که چیکار میشه داره اگر میخواین میتر باشه بس ठीक है मतलब دیگه نخوانین لیکن اگر میخواین پیش برین پیش مو یک آپشن او است خواندو دیگه نال ما رستگی نمیتونم نه ما نمیتونم که مایم اگر مطلب ما رخصی خیلی گدا اسکول بایم پرسان کنم سیکنड टाइम اس پس شما باشم خو معلوم داره بزون چشت ولی سرخانه یا شاب ولی سرخانه گو چیز نیه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قوم دوستا و عزیزای محترم، امیدوارم جور صحتمند و سلامت باشین، در هر جای هستین بلیل باشم خنده باشه. امروز یک ستاره بگم، یک چراغ بگم در استودیوی ما موجود است. سر خدابخش صاحب که اینا خودگونچی از چندین ساله است به حیثیت یک استاد در عود معاشره خدمت کرده است. سر ما شما را در امروزنا برنامه خوش آمدید میگی و بسیار تشکر میکنم که شما مور وقت دادین در اینجا تشریف آوردید. سر امروز جرنی از خودگون خود برای از ما بگین که در اون زمانی که شما درس میخواندین معاشره چطور بود و حالت درس چطور بود، تدریس چطور بود، استادا چطور بود و حالت شاگردا چطور بود در اون زمان؟ تشکر خوش باشین. مطلب که شاگردان خو آدمی د جنرالایز نمیتونه که شاگردان مطلب چطور استاد چطور د من هر دور د هر سوسایتی چاہے کہ وہ کونا دور باشه یا یال باشه مطلب در گرمو کمپیریزن کنی تقریبا مطلب می تر کس کم شاگردان است که مطلب بسیار تیز مطلب اونا خودش تیار کرده صرف اونا گایدنس د کار بس کم میډیوکر مطلب درمیان والا شاگرد است بریز نام مطلب کم کارکردو میخواه بس کم شاگرد است که کمزور است بزرگان که باید استادا یا سوسایتی یا پیرنٹس باید اونها باید زیادتر وقت بده او گام بوده که عالم است باید فیوچر هم میدانه باشه بازمو در که ما کدی مختلف ایژوکیشن استا که است که تیم کشیدم درباره دیگه سوسایتیز کی گپ زدم مطلب درباره استرالیا یا مطلب یورپ امریکا است یا مطلب مال ایران افغانستان است افغانی اسکول ما کزا که डिस्कस کردم اونا مطلب می گپ را منشن ونه که اگر مطلب مال کلاس گو سیدنا स्टूडेंट است مال سیدنا اون مطلب یک 4-5 دن एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है बस अमी तर एक पोजदा बिस्तानिश कस्ता दरमियाने में डॉक्टर है बस चंद ना मतलब 5-6 दिन डल است دیگه बस मतलब चाहे कि उस्ताद बशा या मले क्लास कब शदी या मतलब मले गो फैमिली गो पेरेंट्स बशा तमाम लताश मतलब गरंगनी गो लताश است माशाल्लाह तेज خوبه خودونچیه मतलब چند درمیانه چند نش کمزور बस अगर मतलब सोसाइटी में بگیری बस एक हायरार्की है बस ये हायरार्की मतलब खुदा जोड़ कर सिस्टम निज़ाम खुदा است اگر تمام را یک رنگ جور کنه بس मतलब این سوسایتی که استرک روگ میشه بس همزو خاطر چه که مال انسانا بگیری مال حیوانا بگیری مال خدا هر جای که یک هیرارکی هیرارکی मतलब چه است که اینمی در کلاس است اینالی بس مال اکونومیکس मतलब مختلف تیوری है कि एक क्लास सिस्टम मतलब बाय नेचर नहीं है ठीक है बाय डिफॉल्ट नहीं है इंसाना जोड़ कर लेकिन मतलब नजरिए में ما ऑब्जर्वेशन में कि ये मतलब इससे हायरार्की है बस मतलब एमी हायरार्की से नेचर دیگه زو خاطر آدمی تا جنرالایز نمیدانه که گاه مطلب فول خوب بود مطلب یا لو طرف پستی رفته یا مطلب گاه کمزور بود یا فول خوب شده مطلب یک سیستم مکسد چل رہی دیگه بس باید چاہے کہ وہ گو اداره باشه استاد که مال کلاس یا پیرنٹس است یا کلانای معاشره اونا مطلب باید کنټینیوسلی مطلب بلی جو سیستم ایجوکیشنل سیستم بگی یا مطلب سوشل سٹرکچر بگی بلیز گنا باید مسلسل کار کرده بوره مناره سیل کنه کمزوریات بدل پینٹ پوینٹ کرده بوره بلیز نا هومورک کرده بوره مدد برای بهتری کسته این میتونه مدد معاشره یا سوسایتیز مدد رو پیش بره مدد مگه یک خوب اولاد یا خوب تربیت یافته اولاد اسکیلد مدد اولاد خوب یک سرمایه مدد صحت خوب یک سرمایه یا خوب فیملی یا خوب سوسایتی خوب معاشره اینا پوریش هلت صحت مدد اینا پوریش سرمایه بس متر کی مدد مو اولاد جایدادای خوره خیال چرمیلی که ما اونار اسید خیال منی بس مده اولاد خود چی کلانترین اسید دیگه اگر ما اونار ویلیبل خیال کنی تعلیم شده بس
چې دا وخت باید بدل کنه پیرنट्स دیگه اسپش بگشته ولی فیملی تو فیملی پیرنट्स تو پیرنट्स मतलब वो डिफर म्हणा मुख्तलिफ असतं एक बुलुक पेरेंट्स असतं की बिलकुल फिक्रमंद اولاد ना मायद هر چیز بس کم پیرنट्स असतं دیگه یعنی اون گفتن نمیتونه که اونا نگلیجنس شه मतलब اونا قصدن میتونه میتونه मतलब یا اونا از اهمیت از آگاه نباشه یا मतलब بیچارگو د روزگار و قص ملی روزگار کو دوبه که मतलब اونا وقت دور نمیدن که اولاد اخر کس اساسم گناس मतलब اسکول کې دیگه باید پس چیکم کنه از پیرنट्स دیگه ملی بعد چش سیکنड ټایم کې اولادش بروه یا اگر گوجه کار نو جگه اسپش بوره پرسان کنه کی मतलब چطور است کد کی تام شکد کی بال مشه دیگه ملی مزو سرکل چی فرند سرکل چی کی است اونا چرنگ آدم چی اکتیویتیز داره دیگه شاید मतलब اونا رستگی نمیتونه چرا که ملی روزگار کس مصروف است بس मतलब یک مختلف آدم یک مین وجه نیه मतलब مल्टीपल فॅक्टर्स است که मतलब تمام شو باید کست توخ شونه خب سر بکگراند از خودگونجم چطور بوده؟ بعضی دوستای در خیال مونه که او کسایی که پیسه داره اونا خواندن میتونه، او کسایی که پیسه نداره اونا قدر و عزت در معاشره نداره و اونا خواندوم صحیح نمیتونه. مطلب بکگراند از خودگون شما چطوره؟ سعی مادر پدر شما پیسه دار بوده که شما را رایی که در درس شما در این مقام رسیدین یا نه زامتای از خودگونجم بوده والدین شما موقع پیسه دار نبوده درباره زیمور بود؟ نه मतलब یک این خو सही गब است که اگر فرض کو گوگس ملی گو ته privileged society یا فیملی मतलब پیدا میشه की मतलब बाबा गोश या मतलब मी फॅमिली वाल्याच खानंदा आहे बस उन्हा आम्हाला सोसायटीमध्ये खूप पोझिशन असतं फायनान्शियली स्ट्रॉंग आहे बस आगाह है अवेयर है ये मतलब एक प्लस पॉइंट है मालूमदार है ठीक है पूरे मतलब कि बाय बर्थ और लतार में लाउंज सही मतलब एक बिल्कुल मा मतलब इरादम जनाई ना मेता ने एक फॅक्टर असतं बस खजू एक फॅक्टर दिगा मस्त अगर गोठे मतलब पेरेंट्स मो खुद में पर्सनली मा मतलब बाबे में रक्षा में चलान तक मो फाइनेंशियली بسیار कमजोर بودی بس लेकिन सिर्फ बाबे ازما ټیم کې مو مشش د خانه می مات سر دسترخوان بزو मतलब برای ازما یک سکسس स्टोरी मतलब वो आदमाय खानिंदर د तोर सक्सेस स्टोरी पेश مو كده بس همیشه ذکر شرم كده دیگه علی بزونو ملی دماغ از مو بوده که मतलब اونا آدمای خاننده آدمایی که मतलब خوب کردار داشت ملی معاشره ملی سوسایتی मतलब اونا د تور رول مال د تور هیرو برز مو پیش مو ذکر شرم كده بزونو ملی دماغ مو بس دیگه مو که بچه مسیلکن اگر मतलब میخواین که از ما ولی मतलब صبور میشه شما پس پشت معلوم نیه که چیکار میشه داره اگر میخواین میتر باشه بس ठीक है मतलब دیگه نخوانین لیکن اگر میخواین پیش برین پیش مو یک آپشن او است خواندو دیگه نال ما رستگی نمیتونم نه ما نمیتونم که ما اگر मतलब ما رخصی خیلی کده اسکول بایم پرسان کنم سیکنड टाइम اس پس شما باشم خو معلوم داره بزون چشت بلی د سرخانه شو بلی سرخانه گو چیز نیه دیگه نال شما بلی غیرت شما شما را آگاه کدوم راهنمایی کدوم دیگه اینال بلی شما بس مو میگفت ذهن مو بوده که ان واقع پیش مو یک آپشن خواندوه که मतलब مو میتونه از ملیزی سیچویشن برو برش ولی از دیگه یک مشهور مثال मतलब مگه که آدمایی که غیرت داره اونا मतलब یک روز گدایا ठीक है लेकिन अगर आदमाई की मतलब गैरत ना दर ना दिगा हर रोज गता है यानी सादा है दिगा बस दिगा मेन वजेश मामिर बार बार को मो खुदन मो जिक्र शिवनी स्टूडेंट ما خود ما مدد توری मतलब आदम خو د تور یک رول ماډل یا سکسس स्टोरी मारू د रेस्टोरेंट هستم دیگه مو मतलब از کمزور فیملی عادت از من نه بایم خاننده نه بودک فینانشلی مو سترونگ نه بودیم ولی ما ملک پریویلیج سوسایتی मतलब या پریویلیج فیملی ما پیدا نشد लेकिन मतलब चल की नना बाबी एक आगाही दश्त की मतलब खानदो खूब यानी मतलब ग्राय निजात است वजू आदमाय खानंदर د تور رول ماډل د تور سکسس स्टोरी ملي خانه ذکر شو مګر لیکن علی گپ سره زیه کی مو پیرنٹس او मतलब بچچای خوري کنوینسډ مې ته نه کی یا मतलब پیشي کیر د تور رول ماډل پیش منا خودون شي کردار شي د ملي خانه چتورسته دیگه نه मतलब دیگه ملي مو سرکل یزو بچچا کی منو سرکل کی بچچا मतलब گفتی اردو کی مگه मतलब نشست برخاست شسته اونا मतलब چطور است اینا تمام تر فکتور است که اونا بسیار کټه اثر می دخله ولی ډیسیژن میکینگ یا ولاتا کی मतलब ولاتا طرف خواندو بای از یاس خواندو मतलब डिस्टेंस بگیره دیگه نال ما خود ما چه کی پرسنل اکسپریانس مثلا معامله کلاس استم شوم اداره رن مونم درو ملی پرایوت سکتور مثلا ملی گورنمنت سکتور پبلیک سکتور مثلا ما کی خود ما ایتر ابزرویشن از ما میه که मतलब یک بلوک پیرنट्स که اونا می خانندار خبر نیم دیگه اونا मतलब کم ذره تامیز نه بازمو شاید خانم پیش ولاده خمی گبار میزنه मतलब کس برای خاندو کس اهمیت قائل نیه بس ټیم کی چر کی ننا بابا برای اولاد رول ماډل دیگه بس وسیل مونه کی मतलब ننا بابیش मतलब کس ویلیبل خیال نه
آدمای خانه رو تو رول مدل پیش نمیره، تو سکسس استوری پیش نمیره، بلکه کوشش نمونه کم زر کم ده که فلانه خان چی شد، فلانه خان چی شد، فلانه خان چی شد، بیکاره بیروزگاره. بس مطلب چه اینکه زوال بس بس کشا مطلب یک سوچ مونه دیگه ها راست مونه دیگه المو 16 سال 17 سال 18 سال 20 سال خو منی خندوز نای کنه زگان مطلب اگو الटरनेटिव گو رای دیگه بدر کن باز نه مطلب دیگه طرف سوچ کو شروع نه باز چه تعلیم رو اهمیت نمیده بس تیم که اهمیت دیگه و بس آدم اول امو چیز است پشی میگشتن برای اینکه آدم اهمیت قائل شونه دیگه ولیو مطلب اونو ولیبل باشه در نظر است اگر در نظر است ولیبل نه بس پشی ډبل ډبل نموشه. خب سر بعضی پیرنٹس این طرح است که درو بله تربیت اولاد خو از کار نمونه نه مثال این چیزا مابین تربیت ما درونه یک جایی که تو مثال فیس پیمنو در اولاد تو مجموع تعلیم حاصل منه تو باید اول فرست یک تو باید بور از اول بگیری اگر تو از خاطر مصروفیات خود تو اول گرفته نمیتونی تو باید بله تربیت از اولاد تو کار کده بیتنی در خانه که ما خود میتر یک استوری روش کردم سر باقاعده استوری بگم یا روی ملایف روش کردم که یک پیرنت سمات در دفتر گفت ما بچیم کسا گب از مرگوش نمونه ما میچطور بچه هست که گب استور گوش نمونه تو گفت بایر ما قچ گب نزنم اور کی کوی که سر تازه در کلاس مونتی انرسی کسا میخوانده یک والدین در اولاد 5 ساله 6 ساله کستا مطلب او قدر تربیت صحیح نداده که اولاد 6 ساله قانع بتنه شما بلده زو والدین چیز گفتنی داره نه مطلب اینا لیمو چاہے कि सोसाइटी है चाहे कि पेरेंट्स है ना एक्सपेक्टेशन है मतलब در نظر ما تیم گردم بله کمپریزن موره بزی مثلا مگه تو بله کمپریزن نرو چرا که پیرنट्स یک شما میال گبی تربیت زده این اصل مسئله در کجا است که پیرنट्स یا सोसाइटी اونا مطلب کمپریزن مونه مطلب یک بچه را که دیگه بچه کمپیر مونه مسئله ملی کمپریزن ملی کمپریزن باید نشونه قد دیگه خاص که ملی کمپریزن بزونزون جو مطلب خرابی شروع میشه در نظر ما او کس اگر کمپریزن نمونه امروز نه بیهیویر از او بچه یا اتیچود از او بچه که صبحش کمپیر کرده باره باز اور بلی زو مطلب کار باید شونه این مطلب کمپریزن که دیگه کس کدو این گڑبڑ یک قول مشهور هم است این قول حضرت علی السلام است مگر تیم که تو اگر کمپریزن کدو شروع کردی اگر اگو کس تو د بالتر بود اگر کدو زو کمپیر کردی مطلب تو د احساس کمتری مبتلا میشی بس احساس کمتری خود یک سایکولوژیکال ناجوریه یک نفسیاتی ناجوریه بس اگر اگوگس تو از خود خود تاتر که زو کمپریزن کردی بس تو د احساس برتری مطلب خود سوپیریر خیال من بس تو د اون جی که او خود چی سوپیریورٹی مطلب خود چم یک نفسیاتی ناجوری امزو خاطر که تو کمپریزن نه کو بلکې مطلب او کردار خوره یا مطلب که کارکردگی خوره پرفورمنس از خود خوره امروز اور کسوا اگر کمپیر کنی مطلب او بهترتر است بجای از اینکه مطلب تو خود کمپیر کنی البته بچای پلی گروپ مونتی نرسری 1 2 3 ना बचाए रही دیگه یا اگر مو مطلب از ملی گنا اوتر एक्सपेक्ट करने की मतलब اون की खलाना مثلا بابی از گنا پیرنट्स نه یا کلانا معاشره کسته او دکی اونا مطلب بیهیو منا یا بیهیویر از نه رویا از نه اتیچود از نه اونا میتر کنه خو مطلب در نظر از ما ای خو یک غلط اکسپیکټیشنز یک ممکن نه دیگه بس یا لیکم این مطلب ما ملی پیرنट्स یا ملی سوسایتی روش کدو که مطلب اونا کسته خود خوره که مایر کمپریزن دل جیم نکد بچای سکول دیگه بچای سکول طبعا ریزه یا نادانه مطلب اونا نافهم است اونا در روز لرنینگ پروسس در تیر شده ریه بس که تو رو گبر کمپریزن کنی کد کلانا یا لگر شما یک مثال دادی بچه بابا دیگه او بخیال از ما که بابی زو بچه خود جای خود خشته کمپریزن دل جینه که ما مطلب انتر چیزا مو فهم ماینده جای انت بیهیو ونو انت بیهیو ونو انت اکت ونو بچه ما میتر کنه و درو نکدریه بازو خیال نکه مطلب بچه ما گبا گوش نه بیرا شده کیل شده دیگه ای در نظر ما ای باید یک استادی شونه خوب سه باز دیگه ملی هر تیم که مو میگیریم یعنی که بچه مثال چطور باید بیهیو کنه در کدام ایج ملی سوسایتی ملی کلاس ملی معاشره دیگه رویه از نشطور باشه اتیچود از نشطور باشه ملی معاشره متمال گو بنچمارک سیت نشته هر کس مطلب یک از خود بنچمارک داره بزود میگه رویه اتیچود بچار گزو بنچمارک کمپیر مونه باز ملی زو مطلب ویا بلی کنکلوژن میرسه باز یک کنکلوژن دران یک ججمنت پاس مونه معاشره مو کم ججمنتال هم است اینی مدد داره شوشته هر کس مطلب یک گپ خوره یک نراتیو خوره جور کرده دیگه باز مطابق موضوع پورا جج کرده دیگه باز در نظر ما این تر باید نشونه دیگه سر معاشره اگر امروز قدی 2000 بربر کنی سالهای 2000 تا 2005 تا 2000 داره مطلب ضبط مو سن طرف پیشرفت رही یا نه مو پس رفت رही
اون مطابق مطلب خواندو باشه در بله هر استیج زندگی باشه سون کدام طرف رही؟ نه مطلب ما ایسه 2000 خدایت بنام آیا امی اگر ما کم پس 2000 موتی ما که مو اسکول کالج یونیورسیتی بودی مطلب 2006 7 مطلب دائمی تکی دیگه ما که درو چک کردن میشه نه مطلب استودنت ها مطلب کافی بهتر شده در نظر زمان خو مو خو ملیزو بسیار پروگرس میگردنی و زمین که ما شما گفتم که ملی هر سوسایتی نه یک سکتر سوسایتی مطلب वो तरह से कि اونا مطلب तर खूब به परफॉर्म نمیدن در پرفورمنس ناکامه بس مطلب چر که اونا کسته ویزیبل اونا د بروی معاشره اونا رمینگرنه بس مطلب اکثریت آدم چر که خودون چی مطلب ایسی از ورک مطلب ملیم زو چیزا نیه دیگه ملی فیل نیه بس نا اون گنار که ویزیبل اونا را وش کده بس او مطلب چکار مونه یک کنکلوژن درانه د بلی پرو سوسایتی بس او مطلب میندخته اندش اما گفتم نه که معاشره مو کم ججمنتال شده مطلب ایشو مطلب ته مو گو پراپر اداره نه داره که مطلب خوب ریسرچ نه مطلب سروی شونه پیج نه دیتا باشه د بنیاد زو دیتا مطلب که او ناگو کنکلوژن را کنه که 2005 پیجمونی دیتا بدک مطلب اینی پرفورمنس بدک اینا مطلب 2010 نیه 2015 20 2025 نیه دیگه ای طرح گو اداره اگو ارگانایزیشنز نیه که مطلب ای طرح خوب صحیح استडी کرده باشه پیج نه دیتا باشه د بنیاد دیتا گب ده مطلب او یک پرسپکتیو ازو یک آیډیا زو مطلب یک چند نه ابزرو کړه د بنیاد زو او کنکلوژن ډرامه نه درو بس این مطلب در نظر مسائل نه دیگه ما یک گبی دیگه همیشه ما میگم ملی هر معاشره چه که اگو اندیویدوال باشه فیملی باشه سوسایتی باشه اگو ارگانایزیشن اداره باشه مطلب کمزوری هست او چه که او تعلق از پاکستان باشه افغانستان ایران باشه مطلب تھرد ورلد کنٹریز است یا مثال از یوروپ امریکا است اونا است دیولپ سوسایتیز است یا معاشره بس ملی ارجه که باشه کمزوری خامیا همیشه هست او مطلب 100% اونا روس نمیتونه लेकिन मतलब तुझ का नहीं ओवरऑल मतलब मले सोसाइटी ट्रेंड तौर बात बाश अगर तू कमजोरी और खामियार मतलब के तुझ का उनार कम हाईलाइट को बेशक मतलब टीम की दमली था लेवल मिशनी मले पॉलिसी मेकिंग मिशनी उना बात फुल द डिटेल डिस्कशन ताकि मतलब वजाइज ना मालूम शना बस बरे ना मतलब अगो सॉल्यूशन अगो राय हल बुरशना शुना लेकिन वाल टीम मो पब्लिक गब मिजनी मेरे रुई दरी मर्दमा मिजनी पब्लिक की मने खासकर मुझे मतलब मो कोशिश करने कमजोरी खामियार मतलब कम हाईलाइट करने शना हमेशा सक्सेस स्टोरी خوبیا مطلب بیشتر هایلایت کنه شد مطلب ورش کار میشه ملی معاشره ملی اندیویدوال ملی فامیلی مطلب پوزیتیو انرژی ما پوزیتیو انرژی که مطلب مردما باز دیگه آوتسایدر مطلب درباره سوسایتی مطلب یک مبری اونام یک رای کنه که یک خوب معاشره خوب سوسایتی خودون از نام باز می آدما معاشره خود خورا آدمای خود خورا اداره خودون رو ایدالایز میشه باز تیم که آدم خود خورا ایدالایز کرده معاشره ایدالایز مطلب خوب خیال کشه باز او خیال نه او خوب او کوشش نه که مطلب برای خوبی برای بهتری مطلب افورتس برای پوزیتیو डायरेक्शन में बजू मास्टर आस्ते आस्ते खुद ब खुद पेश मार लेकिन मतलब मो मा खुद में पर्सन ऑब्जर्वेशन में तमाम सोसाइटी हर जगह की मिशन मतलब मो ज्यादा नेगेटिविटी हाईलाइट होने मतलब अगर गो फर्स्ट को याली तकरीबन 1000 टोन गो 4000 स्टूडेंट्स या शायद از قدم زیاد بشه एग्जैक्ट डेटा अवेलेबल नहीं है मतलब एक गेस अमी قصص تا چر که almost गो children स्कूल است पाकिस्तानी अमी तकरीबन ما की डेटा तो खदम ये एग्जैक्ट डेटा ما डेटा زي دي سي تو خدم 10000 شاگرد स्टूडेंट دریه مست मतलब मो से तकरीबन 40000 स्टूडेंट است ملی زو 40000 स्टूडेंट गो अगर 5 6 دنا या 10 دنا 12 دنا 13 دنا या मतलब 7 دنا ये मतलब 0.001% انا اگر मतलब उना स्कूल ثانيه برو या ملی गलिया पर مش जंग من كان मिस बिहेव من मतलब गलत लैंग्वेज इस्तेमाल من बस मतलब अगो कस की उरुश من بدوش كان मतलब पूरा د बुनियाद زو मतलब एक कंक्लूजन ड्रा कदा मतलब एक जजमेंट पास من كنتر बस नजर मो सही नहीं है बल्कि बल्कि एक लोग शागिर्दास की जबरदस्त परफॉर्म कर रही है फुल दरो पेश रही है मतलब एक तो रोल मॉडल है दिगा की मोरस ब्रूमिंग करना मतलब उना बिल्कुल शाबाश की मतलब माशरे हाजिर माशाल्लाह चिकन जबरदस्त साफ सुथरा है ऑर्गेनाइज्ड है दरो मर्दमा एफर्ट कर रही है पेशिन बदर्शनी तमाम स्टूडेंट मतलब जन दुख्तर बच्चा तरफ तरफ इदारा रही है खानदा रही है बस दिगा माशरे मतलब चीज़ा सेव 10 बजे शाम 11 बजे 12 बजे या सुबह इवन मतलब मियामी टेमा 5 بجه की तो मनी زنا است اولاتای ریزه بروبر میشه سیوا مطلب اگو شونه میشه लेकिन अमी अगर मोमजी मले खुद कोटा मले दिगा कम बोरी मले दिगा कम्युनिटी बोरी सेल कने कि मतलब वो ना सेव नहीं है घबरा सो ना खुदों चुम मतलब मो सेव नहीं मतलब اولاتای ریزه सेव नहीं है जना सेव नहीं है मतलब उन ज्यादा महिलगी ज्यादा रस्तान के उना फंडिंग ज्यादा मुشه मतलब उना اولاتای ज्यादा स्कूला बरो है मतलब ये बुलुक मले बलुचिस्तान हुकूमत बलुचिस्तान मो डेटाच भी
سیگن مطلب چق اسکول مطلب بچ شا اسکول برو کی ون اسکولش نمونه درو بازمی تر क्वालिटी अगर मो चेक करें उना हालांकि उना बिल्कुल गवर्नमेंट ना फंडम उना सपोर्ट गवर्नमेंट मस्ता उना स्टेक होल्डर मस्ता इंजी बाज़ मतलब मुसेल परफॉर्मेंस ही अमजी इदारा मतलब काफ़ी बेहतर इन टर्म्स ऑफ हर चीज़ की भी मतलब चाहे कि वो तरबियत बिगड़ी शरे या मतलब स्किल बिगड़े वो बेसिक स्किल की मले स्कूल ना याद में ना अगर वो मतलब कंपैरेटिव एनालिसिस करने का 10 गुना मतलब काफ़ी बेहतर है बस अमजो खातिर मा मुगम की मो बायद के साथ सक्सेस स्टोरी यार मा हमेशा मुगम मले हर प्लेटफॉर्म की मोशिश्ते मा तुम सक्सेस स्टोरी यार कल्लो हाईलाइट कर शिर कमज़ोरा खामियार का सिर्फ मतलब उन्हों जो हाईलाइट किन दो जो कि मतलब वो वाकई में खाई वो कमज़ोरा खामियार पैदा कर दा बलेजू मतलब अगोदना कार शुना या मतलब बलेजू को फारसी जोशता बलेजू कार वो जो है पब्लिकली मतलब कोशिश करनी खूबियाँ खुरा मतलब हाईलाइट कर कमज़ोरियाँ और खामियाँ अच्छे कि वो लोग नादाना हस्ता या मतलब दिगा के मिंग करना अगर मो खामियाँ को लो हाईलाइट निश बजू मतलब मले माशरे इसमो हमारे कम्युनिटीज़ में मतलब एक नेगेटिव राय कायम होने की मतलब है इन तरह के अंदर ओवरऑल अगर पिक्चर तो कहीं तरफ खूबी तरफ बेहतरी रही بسیار خوب سر. برای والدین و برای شاگردا که در او بعضی دوستا که است شوق شی خواندو کمتر است یا والدین که است در او اولادای خورا سید مختلف اداره برای درس و تعلیم رای نمونه برای از او والدین اگر کو پیغام داشته باشه. نه मतलब इनाली माँ कि यमुना माँ की मले माशरे खुदों को मासिल कदम अक्सरियत पेरेंट्स के इस्ता औलाद है स्कूल रही मुना यानी मी शागिर्दा की az स्कूल बुरो या मले माशरे इसमो मले कम्युनिटीज मो मतलब बिस्यार ऑलमोस्ट गो कर 0.1% भाषा या 1% भाषा बिस्यार कम अक्सरियत रही मुना हाँ मतलब एक चंद पेरेंट्स हस्ता कि मतलब उना इधर मतलब मुतमईन नहीं है ना मतलब अजी मौजूदा एजुकेशन सिस्टम कि मतलब مجمد انا شاید مو گرو لتا خریم نه درو وقت چی मतलब जायश داری او تا कि उना एक्सपेक्टेशन दरो उना मतलब इदारा बल एक्सपेक्टेशन ना दरो पूरा मादरी नहीं है बस ما दोबारा मुगब्र मुगम कि चीज़ा के استا चरकी हम इदारा izmum के استا दरो मली از یک ارتقایی چیزا پروسس درو تیر شده رਹੀه معاشره izmum मतलब इतर कोना इदमी मौजूदा इदारा izmum के اسता ना यकीन شما बिल्कुल وگورنگا سپورट ایمان از सोसाइटी ने सोसाइटी खुदोन मज माशरे खुदोन मगोरंगे नार सपोर्ट मिलावनम शा बले हुकूमती लेवल नार सपोर्ट मिलावनम शा बल्कि मतलब एक बुलोग रजिस्टर सस्ता दराज ना मतलब उतर पॉलिसीज सस्ता तरफ गवर्नमेंट के सस्ता मतलब इन आली मा बले शुमूर मेंशन ना मुनम शायद कौन शुमा मी क्वेश्चन रेज करें ما یک چند روز پیش کس اسکولای دری والا چندان استاداش کس ما ماده بود اونا بسیار کنسرن بودک درباره ازی که متخم مدت 1000 شاگرد اینا فیوچر چیکار شونه اینا خونی گورنمنت اسکول بند کرد دیگه 1000 شاگرد بروی یا الان چیکار میشه اینو کریمی سوسایتی دیگه مزونا مدد موږ خوبه کنال اسکولای کی پاکستانیه اینا मतलब مو نظام سلسله تعلیم برقرار है बस ما تمثيل كن تجاي की مو خبر استی मतलब ये कि गवर्नमेंट खोज इनडायरेक्टली مباشر इनडायरेक्टली किसने 2020 استعمال مو پیش ما डेटा است تقریبا 2021 या 22 मतलब से सब दना मतलब स्टूडेंट नाइन्थ का फर्स्ट ईयर मतलब उना रजिस्ट्रेशन चिनश तक इनाल मतलब उना रजिस्ट्रेशन चिनश मतलब उना खानदोश रोक्ष हमें तर मतलब 2023 2024 2025 इनमें al full खूब खूब स्टूडेंट ما مش मतलब مش ناسم कि full जबरदस्त नंबरات داره full motivated است داره मतलब अगर उना चांस ददश ने कि बेखाना مثال माशाल्लाह खूब شخصیت آمده میتونه بورس برای معاشره بسیار مفید نما میتونه بورس لیکن از خاطر मतलब डॉक्यूमेंटेशन است मतलब उन्हें हमारे नाइट रोक मिशा दरो उन्हें द फर्स्ट ईयर दरो रोक्स दरी ना हमारे इंडस्ट्री लेवल दरो खानदोश रोक्स दरी लेकिन मतलब इंटर नस्त की दरो बचा में खानदोश दरो रोक्स दरी है बस मतलब मीचा के खुदों ने इदारा इजमो के सा तबाली अजमली ارتقای प्रोसेस تیرش داره کمزوری و کمیاب است لیکن मतलब ملیم जो कैपेसिटी हो गया कि अवेलेबल है मतलब नजर में उन्हें बेस्ट परफॉर्म कर दे पुरेश बस मो मतलब अगर माश मोर एक मिसाल में तो मो 2014 بود या अब بود अगोदना यूनिवर्सिटी लाहौर के स्ताय में शागिर्द कॉलेज मोर एक 2014 नंबरी 15 روز या मैंने बड़े 20 रोज इनार कोई कदम बड़े fully funded मतलब हमें study tour بدك ده لاهور مجموع مش كرافتي मतलब उन्हें हमें तर मुख्तलिफ सेशंस दशते देख सेशन चुना मुश्तब दी स्टूडेंट मतलब दरो एक ट्रेनिंग सेशन मतलब दाखिली मतलब आंसर क्वेश्चन वाला सेशन चुना मले जो स्टूडेंट आज मो बाल चुदा गुफ्ते कि मो मतलब इंटर
मतलब कम शिकायत का दगaz تعلیمی اداره مزمو کی ټرینر بوده او گفته که سیل کن چرا که مطلب شما از کویتا آمدین مطلب بلوچستان پاکستان مطلب خوشی اوتن مطلب یک اندر دیولپ کنتری مطلب ملی از این پرونس بلوچستان فول تای بس شما مطلب ملی از یک اوتر کمیونیتی آمدین که فول شکار دهشتگردی است گید برچم بند یک مخصوص رای شما مور این ماین بس حکومتی پالیسیز مطلب اگین شما است ملی زو مطلب اگر شما ما در شما روش کردم که ماشاءالله تر فول اسکیل خوب فول اسکیل هستین مطلب امیتر بیهیویر شما اتیتیود شما مثبت است طرفی خوبی مطلب بس چیز میخواین دیگه موتی که مال ایتر پنجاب و جایی که است که فول پریویلیجد کمیونیتی گفته بهتر نشه حکومت هم سپورت معاشرم سپورت منه مطلب فول امن و امان مسئله بعضا مطلب ولایت از موش موری مطلب ایتر اسکیل فول نیه بس نه یک مثال ده گفتم مو د سنترال پنجاب اگو डिस्ट्रिक्ट शर्माल گفته که ما در اوج علاقه مال یک مو دهات داشت یک دانه اسکول بود و مده پرفارم نم کرد درو و زمزو دهات که از مو چند دانه آدمای مو رفته بود در بار مده اونا انگلند رفته بود بازو که دوگونا هم کنسرن بوده که مده مو گونه مال معاشره یا مال سوسایتی کنتریبیوت کنی خاص کر مال ایژوکیشن مال ینگر جنریشن بزنا که اونا مو چند یک دانه گروپ جوړ کړ اونا ما د سکول وزټ کړ بزنا شش ته کې مده اسکول چر پرفارم نه ونه بس اونا مطلب یک صحیح انالیسیس کرده بود صحیح سروی کرده اونا گفته که از قادر زیه که مطلب بو که برای اسکول تر کی بلډینګ د کاره ای سټرکچر برای اسکول جوړ نشد اول خو مطلب کمزوری مله سټرکچر زیه باید مو مطلب اولیزر بهتر کنی کټه کنی کلاس روم غیر سه ماشه مطلب پراپر چیز مطلب انفراستراکچر شي بس دیگه که است ډیکس وغیره یا بورد با اینا نه بوده مو بنیادی که برای تعلیم ضروری اونا کمزور بوده لیب نداشتونه اونا مطلب لایبرری نشته پلی گراوند نشته یا پلی ایریا نداشته بازمیتر مطلب انرژی فرض کو بجلی گیس وغیره نه اینا پراپر نه بوده بازمو ټیچر کې دا ټیچر ز پی ملاوشته بازونا مطلب ټیچر بنا رته پراپر او تر پی ملاونم شي مطلب نه سکند تایم بیغم شنه خو اینا دو شیفت سه شیفت نه کار نه تا که مطلب مو بنیادی ضرورت زندگی پورا کنه سو اسکول سکند تایم گو جای دیگه شاو گو جان دیگه یک انسان که سه ډیوټي کنه مطلب پرفارمنس شته مورد بزنا پراپر مطلب ترین هم نشده بزنا وقت مش کار مو اینا کپاسیتی بیلډینګ مونږ نه اسکول کپاسیتی بیلډینګ شو کپاسیتی بیلډینګ اول مطلب مو بلېزي یک جای جوړ مونږ خوب کټه برابر کی برای اسکول است واقعي بس بعد مطلب مو اینا را برای ډیکس میاري هم یک فرنیچر وغیرہ لیب جوړ مونږ لابریج جوړ نه ټیچراش مو ټرین مونږ دیگه مطلب اسکول ایڈمنسٹریشن هست مو مو یم ټیچر سیلری پیکیج کم بهتر کنه کم اسکول کنټریبیوټ کنه موږ سکال دارو کنټریبیوټ کړه رہی د مطابق کپاسیتی کو کم مطلب مو کمیونټی کې سپورټ مونږ تاکي یم سیلری ټیچر کم بهتر شو که مطلب اونا کم از طرف اقتصاد گفتی از گو کم بیغم شونه تا اونا فوکس کنن در برای تدریس گفتم مو اینا ریتا کپاسیتی مو گید انگلیسی کپاسیتی بیلډینګ مطلب اسکول کپاسیتی بیلډینګ مګ نه لې مطلب چند سال بعد نه له مو اسکول ملي زو ډیسټریکټ است مطلب ملي ټاپ اسکول آیش است دیگه نه لم مو ټیم کې انالیسیس مونږ بس ملي امی کې پیش از مو چند اسکول است پرایویت سکتور ما موږ یا مطلب گورنمنت سکتور خو بلوچستان والا حکومت گورنمنت بلوچستان چکس بجر داره برای سرکاری اسکولا انشالله جور باشین سر سلامت سلامت شکر